یک گروهی زنهای خونشین در ناحیه واسه دستای هنری تأسیس دادند و در توی و معرکه ها رایگان خدمت میکنند. این دستای هنری حالا میانی مردم همچون زنهای دایره‌نواز و سرودخوان شناخته شده است و بسیاری از ساکنان معرکه های خود را با این زنها گرم میکنند و از دیگر جا سراینده نمیخواهند. سدنفر زنان توجیک با چکن با دایره با رقص بازی کروی نمید هم مرک زرونده یگم جو گوارمندون میشوه یگم توی میشوه ما میریم هم کرو را خدمت آسون میزگرونیم که هم خونه دا جبر نشوه یگم تنقصی نیوره. هم ҷашну دم میکنیم دویرانавозони میکنیم. از همه کلانسال آنها 71 ساله است. اکثر زنها خانشین هستند، دیگران به دهقانی مشغولند. زمین‌های غیر کورم که هستند، مثال غیر کورم او را گرفته با همراهی پدرم، با فرزندانم، با اکا و دادرم باغ کردگیم. از بس که در تاجیکستان حضور سرایندگان در معرکه ها طبق قانون تنظیم می شود، این هنرپیشه های مردمی تنها 10 نفری و بنابرد در جشن مردم شرکت می کنند. عدالت از خردی آرزو میکرد که سراینده بشود، اما این آرزو در سین جوانی به او میسر نشد. اکنون در زمان پیری به آرزویش رسید و آوازخوان شد و درد دلش را هم با ترانه ها میگوید. در خانه اگر بیستی غیبتگر میشه، انا مثل یک کاری نشستگی در کار میکنه. همین زنها نقص که با یک کارهای خرسندی در رفته سرود میخونن، با غمای خودشون میبرورن، انا وقت خوشی میکنیم.